روز شما بخیر بینندگان ارجمند و برنامه خبری و تحلیل اخبار آزادی خوش آمدید. شما را با نوگانی‌های تاجیکستان و جهان آشنا می‌کنیم. امروز پنجشنبه 23 ایول است. با سرخط موضوعهای نشر آشنا شوید. وزیر عدلیه تاجیکستان ادعاها درباره بدرفتاری با سیاستمداران زندانی و احوال بد آنها را شرح داد. یک مفتش سابق بلندپایه دادستانی را برای مرگ پرفاجعه و شبهه برانگیز یک دختر جوان در استراحتگاه درواز دستگیر کردند. پرونده جنایتی با ماده 109 قسم 1 کدکس جنایتی تاجیکستان آغاز کرده شد. او دستگیر و در حبس حاضر قرار دارد. لهستان و مجارستان میگویند که کارگران خارجی را کمتر میکنند. کارفرمایان میگویند این قرار بر ضرر اقتصاد کشورهایشان است. وزیر عدلیه تاجیکستان شکایت ها از بدرفتاری و شکنجه چندی از سیاستمداران زندانی را شرح داد که از زبان خویشاوندانشان صدا داده است. چند هفته پیش نزدیکان محمد علی حید و بعداً سید عمر حسینی که از رهبران سابق حزب ممنوع نهضت اسلامی می باشند گفتند که این عزیزانشان در زندان با بدرفتاری و اذیت و آزار روبرو هستند. همکارم کیومر سیاحتو با جزئیات موضوع گزارش می‌دهد. در جاهای اصلاحی این بوده سروسی وزیر عدلیه تاجیکستان به شکایت نزدیکان محمد علی حید و سید عمر حسینی معاونان پیشین رئیس حزب در تاجیکستان ممنوع نهضت اسلامی پاسخ داد، در حالی که پیوندان از شکنجه و فشار روانی و وضع ناخوب سلامتی هر دوی آنها در زندان ناراضی بودند. مظفر اشوریان مسئولیت تحقیق را به دوش دادستانی کل گذاشت. پروکراتور هست که صلاحیت دارد اگر یگان نفر از جانب کارمندان سرراستی جزای جنایتی یا شکنجه یا مناسبت دیگری برهمونه اگر آورده شده باشد به صلاحیت آنها واگذار شده است. آنها البته اگر عرض کرده باشند شکایت کرده باشند آنها بررسی میشود. پیوندان محمد علی حید در آغاز ماه ایون امسال با او ملاقات کرده، سپس در صحبت با رادیوی آزادی درباره شکنجه شدنش خبر دادند. دیرتر محمد اقبال حسینی پسر سید عمر حسینی از افزایش فشار روانی و وضع ناخوب سلامتی پدرش در زندان شکایت کرد. هرچند وزیر عدلیه در نشست مطبوعاتی به قضیه های جداگانه نپرداخت، به تکرار گفت که به همه زندانیان یاری ضروری پزشکی رسانده می شود. اگر لازم شود از بیرون متخصصان ساحه مخصوص طبی اگر لازم شود آنها دعوت میکنند و طبق توصیه های دکترها طبیبان آنها معالجه همون شخصان را به راه میمونند. در همین نشست موضوع جریمه شدن خواهر محمد علی حید بعد از شکایت او درباره شکنجه شدن برادرش بحث شد. گلبیبی حیدتوا که آخرین ماه ایون برای دادخواهی به سرریاست اجرای جزای جنایتی رفته بود، با اتهام ویران کردن ترتیبات بیش از 500 سامانی جریمه شد. وزیر عدلیه در اینجا هم به آوردن جزئیات گفت که هر کسی ترتیبات را ویران کرد نسبت به او سند ترتیب داده می شود. گلبیبی حیدتوا در صحبت با رادیو آزادی اتهام مقامات را رد کرد. من نه یکم دستنوب بودم نه یکم سخنی بد گفتم. اونجا بسیار شهید بودن. اونجا دروغ آوردی بگن ایلی من تهمت کردم. من سودم گفتم سودم گوش نکرده گفتی ایلی شما سه بیانات هست. محمد علی حید و سید عمر حسینی معاونان پیشین رئیس حزب در تاجیکستان ممنوع نهضت اسلامی سال 2016 هم در مرافعه‌های پسی درهای بسته به زندان یک عمری محکوم شدند. مقامات آنها را به تروریسم و تلاش برای غصب قدرت گناهکار دانسته گفتند که حکم بر اساس دلیل‌های ثابت صادر شده است، ولی خود آنها و نزدیکانشان همه اتهامات را بی اساس و دارای انگیزه‌های سیاسی می‌حسابند. دادستان کل تاجیکستان تصدیق کرد که در پیوند به مرگ مهرانه نایب وی 23 ساله در ناحیه درواز علیه زیردستش فیروز سیدزاده پرونده جنایی باز شده است. این دختر جوان ماه اپریل امسال در استراحتگاه چهارچمن ناحیه درواز به طور شبهه برانگیز به هلاکت رسیده بود. همکاران ما ارشاد سلیمانی و امیر یوسف در نشست خبری دادستان کل بودند و گزارش آنها را همراه می‌بینیم. دادستان کل تاجیکستان حبیب الله واحدزاده تصدیق کرد که در پیوند به مرگ مهرانه نایب وی 23 ساله در ناحیه درواز علیه زیردستش
فیروز سعیدزاده پرونده جنایی باز شده است. رادیو آزادی هنوز ماه می در این باره با تکیه به منبع‌هایش خبر داده بود. این دختر جوان ماه اپریل امسال در استراحتگاه چهارچمن ناحیه درواز در شرایط مرموز به هلاکت رسید. وابسته به این کار نسبت سابق کارمند پروکاتورای گنرالی جمهوری تاجیکستان مفتش کلان اوید به کارهای مخصوصا مهمی پروکاتورای گنرالی جمهوری تاجیکستان سعیدزاده فیروز پرونده جنایتی با ماده 109 قسم 1 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شد. او دستگیر و در حبس حاضر قرار دارد. بند 109 قانون جنایی تاجیکستان به خودکشی رساندن است و از 3 تا 5 سال زندان را پیش بینی می‌کند. داستان کل درباره جزئیات دیگری پرونده و اینکه فیروز سعیدزاده چگونه مهرانه نایب او را به خودکشی رسانده است معلومات نداد. پیشتر نزدیکان مهرانه نایب و به رادیو آزادی گفته بودند که به فرضیه دست به خودکشی زدن او باور ندارند. صالحه ما ناظم و خواهر مهرانه نایب و روز 22 ایول در یک صحبت تلفنی به رادیو آزادی گفت باید تا آغاز ماه اوگوست او و وکیل مدافع را با نتیجه های تفتیشات شناس کنند. در همین حال دادستان کلی تاجیکستان در نشست مطبوعاتی گفت یک زیردست دیگرش دولت عربزاده که قبلا نامش در رابطه به مرگ مهرانه نایب و رسانه‌ای شده بود در این حادثه دست ندارد. دویم کارمند این درباره عربزاده هست. این مفتش پروکاتورای گنرالی در حادثه خودکشی نوعی بود دست ندارد. موقع این دو مفتش دادستانی و وکیلان و نزدیکان آنها به حادثه هنوز معلوم نیست. پیشتر بعضی از منبع‌های آگاهی رادیو آزادی گفته بودند که این دو کارمند دادستانی کل با گروه از دوستان از پایتخت برای استراحت به درواز رفتند و مهرانه نایب و ساکن ناحیه شاه منصور دوشنبه یکی از همراهان آنها بوده است. چهارچمن استراحتگاه معروف در ناحیه درواز است. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. حکومت لهستان یا پولشا که در آنجا مهاجران کاری تاجیک هم زیاد کار میکنند عزم دارند دعوت نیروی کاری از خارجه را کمتر کنند. سبب به گفته مقامات مردم این کشور است که مایل نیستند خارجیان زیاد آمده در وطنشان کار کنند. در مقابل تاجران و صاحبکاران لهستان و هم مجارستان میگویند اگر دعوت مهاجران کاری کمتر شود اقتصاد ضعیف می شود و مردم خودش هم ضرر می بیند. همکارم اسکندر خوجه میرزاده گزارش میدهد. این مهاجران از فیلیپین در یکی از کارخانه‌های کارکرد محصولات گوشت پرنده در مجارستان یا خود ونگریا کار میکنند. درآمدی که در اینجا به دست میارند برای روزگذرانی اهل عائله‌هایشان در وطن مهم بوده است. من در فیلیپین هم در کارخانه کار میکردم. آنجا معاش مثل مجارستان بلند نیست. به فکرم کار در مجارستان برای تامین عائله‌هایمان خوب است. حکومت‌های مرکزگرای مجارستان و پولشا یا خود لهستان با نظرداشت افکار جمعیتی تصمیم گرفتند که دعوت نیروی کاری خارجی را کاهش دهند. عملی که به نظر کارشناسان می تواند رشد اقتصادی این کشورها را ضعیف کند. سروزیران دو کشور در زیر فشار ملتگراها به اجرای این وعده شروع کردند. پولشا دادن اجازت کار به شهروندان بیرون از اتحاد اروپا را 22% کاهش می دهد. حکومت مجارستان در قدم اولی به اصطلاح تنظیم مهاجرت کاری از ماه ایون سال روان دعوت کارگران را از فیلیپین، ارمنستان و آذربایجان بس کرد. بر علاوه تنظیم رقابت میان شرکت‌های محلی و خارجی، وظیفه اساسی ما تشکیل جایهای نوی کاری است. کار برای مردم مجارستان. معاش این کارخانه‌ها باید رقابت پذیر باشند تا مردم مجارستان در آنها کار کنند. سروزیر مجارستان صاحبکاران محلی را با آن متهم می کند که صرف نظر از یارانه یا خود سوبسیدی های دولتی مؤسسه های شبیه مستر گولد که با کارکرد گوشت پرنده مشغول است از خارجه کارگر دعوت می کنند. اما مالک این کارخانه لسلا بطنی
ابراز داشته است که با نظرداشت پیرشوی اهالی استفاده 580 مهاجر کاری از فیلیپین برای مؤسسه او و کشور مهم می باشد. مردم محلی به شغلی که پیشنهاد میکنیم توجه ندارند. نظرخواهی های عمومی در پولشا هم از آن گواهی میدهند که اکثر مردم مخالف ورود مهاجران کاری و به ویژه ورود مهاجران کاری از کشورهای کمبغل بودند. در این رابطه بانک اروپایی بازسازی و رشد اصرار می‌ورزد که کاهش ورود نیروی کاری باعث پایین شدن سرعت رشد اقتصادی می‌گردد. یک منصبدار وزارت کارهای داخلی پولشا بر این نظر است که تمام نظام دعوت کارگران خارجی به اصلاحات نیاز دارد. نظام ثبت نام و قانونی گرداندن حضور کارگران خارجی در سال 2015 هم تنظیم شده است. اون زمان در پولشا سالانه تخمیناً 100,000 کارگر خارجی درخواست کار و زندگی میکرد. حاضر سال تا 600 و حتی 700,000 خارجی درخواست کار و زندگی در کشور ما را دارند. نظام باید بازبینی شود. مهاجر آذربایجانی فیروزه آقازاده از این بحث و بررسی ها ناراحت است، زیرا 26 ماه این جانب منتظر اجازت کار و اقامت در پولشا می باشد. احساس میکنم حیاتم متوقف شده است. هیچ نقشه کشیدن نمیتوانم. اگر من امروز از این کشور بیرون شوم، اسنای بازگشت باید از نو روادیدی سفر به اینجا را بگیرم. به قول این خانم دریافت سند اقامه دائمی امکان میدهد که بدون مشکلی به خارج از پولشا سفر نموده بدون مشکلی به این کشور برگردد. در شهر دوشنبه در رفت یک نشست خبری مسئولان حیز میراث فرهنگی تاجیکستان سال یک خبرنگار بحث را درباره ترمیم یادگاری‌های تاریخی برانگیخت. یکی از خبرنگاران پرسید که چرا مقامات یادگاری‌های قدیمی نیمه ویرانه را تعمیر نمی‌کنند تا که سیاحان ببینند. چون این کار در گذشته سبب شد که یکی از یادگاری‌های تاریخی تاجیکستان را یونسکو به میراث فرهنگی جهانی شامل نکرد. شهلا عبدالله گزارش می‌دهد. پرسش یک خبرنگار تاجیک در نشست مطبوعاتی آژانس حفظ میراث تاریخی و فرهنگی تاجیکستان. بازسازی مکان‌های تاریخی یکی از موضوعهای اساسی بحث بود. خوشبختانه ما چنانی که در بالا قید کردیم تأسیس پژوهشگاه ملی محض جهت اساسی، یعنی که اون از بین بردن اون قلوخ و سنگایی که شما گفتید محض از بین بردن من همین جزئیات‌های نامبر شده را در بر دارد. کارهای ترمیم و برقرارسازی این پیش از همه علم است. در تاجیکستان سالهای اخیر در دایره برنامه‌های دولتی و یوری سازمان‌های بین‌المللی ده‌ها یادگاری تاریخی و فرهنگی از جمله قلعه‌های خوجند و میر بلجوان، موغ، حصار، هولبوک، مقبره میر سیدعلی همدانی و قلعه انجم بازسازی شدند. در نشست خبری روزنامه‌نگاران از شیرعلی خواجه‌زاده پرسیدند که بعضی از مکان‌های تاریخی با اصول‌های معاصر بازسازی می‌شوند و آیا این ارزش آنها را کم نمی‌کند؟ وی پاسخ داد که در زمان مرکب جهانی‌شوی تاریخ و فرهنگ قرار داریم و تکرار نمود که تأسیس پژوهشگاه ملی در نزد نهاد زیر رهبری‌اش برای آن است که برقرارسازی یادگاری‌های تاریخی بر اساس علم صورت گیرند. او افزود هنگام بازسازی معیارها به نظر گرفته می‌شوند. ولی به نظر کارشناس میرزا شریف عبدالسلام زاده در یک قطار یادگاری‌های تاریخی هنگام بازسازی طلبات یا معیارهای پیش‌بینی شده به نوبت گرفته نمی‌شوند. میرزا شریف عبدالسلام زاده که در این سمت کارهای علمی و تحقیقاتی انجام داده است، از جمله قلعه‌های معروف هولبوک و حصار را مثال آورد. ما درباره تمدن 3000 ساله حصار شادمان سخنرانی می‌کنیم. ببینید وقتی بعضی تاریخی اون را هنگام برقرارسازی نصف نابود میکنن، این از جانب سازمان ملل متحد و مسئله‌های علم، معارف و فرهنگ یونسکو پذیرفته نشده است. این کارشناس برای این نظر است که مسئولان بر روند بازسازی مکان‌های تاریخی باید توجه جدی دهند تا ارزش و اصالت آنها کم و یا نیست نشوند. مدیر آژانس حفظ میراث تاریخی و فرهنگی در تاجیکستان میگوید تعمیر و برقرار و در شکل درست پیشنهاد کردن مکان‌های تاریخی و فرهنگی وقت و پول معین طلب می‌کند، چیزی که نه همیشه دسترس است. در تاجیکستان بیش از 3,500 یادگاری تاریخی و فرهنگی ثبت شده است. قرار است بر اساس یک طرح دولتی برای سال‌های 2027-2031 15 یادگاری تاریخی و فرهنگی را ترمیم و بازسازی کنند. برنامه به انجام رسید. از شما